مامانم خدا بیامرز همیشه تولد من را با بغضی تلخ و شیرین تعریف می‌کرد. میگفت سال 7 جنگ ایران و عراق در سرمای اسفند ماه چند روزی بود که همه میگفتند صدام می‌خواهد تهران را بزند. با بغض میگفت من پا به ماه بودم. همش توی دلم خدا خدا می‌کردم که تو اون روزا دردم نگیره. چون اگه میرفتم بیمارستان باید برادر تو پیش کسی میذاشتم و این حتی سخت‌تر از به دنیا آوردن تو بود. چون معلوم نبود موشک صدام تو کدوم خونه میافته. من و خواهرم تمام این حرف‌ها را بیش از 30 سال شنیدیم. مثل یک قصه قدیمی. کجا کسی فکر می‌کرد که در سال 1404 دوباره باید چنین اضطرابی را تحمل کنیم؟ در روزگاری که خیلی‌ها راحت و شیک و پیک دنبال کارهای زایمان می‌روند. در گرمای ساعت 3:30 نیمه شب جمعه از سر و صداها بیدار شدم و احساس کردم اتاقم لرزید. قبل از هر چیز یاد خواهر باردارم افتادم. یاد بچه‌ای که داشت روزهای آخر 9 ماهگی‌اش را در شکم مادر بیخبر از هیاهوی بیرون سپری می‌کرد. نمی‌دانستم باید به خواهرم زنگ بزنم یا نه. اگر متوجه خبر حمله نشده باشد و با زنگ بی‌موقع من بترسد چه؟ با خودم گفتم صبر کنم تا هوا روشن شود. ساعتی بعد زنگ تلفن خانه به صدا درآمد. شوهر خواهرم بود. گفت که بیدار شدند. خواهرم ترسیده و کمی درد داشته. چند خبر هم خوانده و حالش بدتر شده. سریع او را رساندند بیمارستان و دکترش گفته بچه باید زودتر به دنیا بیاید. از من پرسید میتونی خودتو سریع برسونی؟ خبر نداشتم که پیدا کردن ماشین کمی سخت شده. به خیابان رفتم و نهایتاً وسیله‌ای پیدا کردم و راه افتادم. در مسیر حرف‌های مادرم درباره روزی که به دنیا آمدم دوباره در ذهنم جان گرفت. مثل این که میگفت من نوزاد بودم و در شب‌های موشکباران به شدت می‌لرزیدم. فقط در آغوش او و با شیر خوردن آرام می‌شدم. میگفت همین که صدای آژیر تمام می‌شد می‌خندیدی. انگار نه انگار. من همیشه گمان می‌کنم ردپای اضطراب‌های دوران نوزادی در زندگیم مانده است. در ترافیک از کنار یکی از خانه‌هایی رد شدم که دیشب مثلا آن را نقطه زنی کرده بودند. ولی کدام نقطه؟ آن همه واحد در هم کوبیده و سقف آتش گرفته، آن همه شیشه 1000 تکه شده، تا مدت‌ها مگر می‌شود داخل این خانه‌ها رفت و آرام خوابید. برای مایی که جنگ را در قصه ها شنیدیم، این صحنه‌ها تازه‌اند. وقتی رسیدم خواهرم تازه چشم باز کرده بود و بیقرار بچه‌اش بود. نوزاد را آوردند. اشکای شوقم بند نمی‌آمد. برای آدمی مثل من با ایمانی که بیشتر وقت‌ها لنگ می‌زند، خدا در همین لحظه ها راحت‌تر پیدا می‌شود. خدایی که جان یک کودک را میان اظهار وجود لشکر پهپادها و بمب‌ها حفظ می‌کند. کاش مادرم بود تا این بار قصه تولد نوه‌اش را هم تعریف کند که در نیمه شب 23 خرداد 1404 صدای انفجار آمد. دخترش دردش گرفت و تو به دنیا آمدی بچه.